به نام خدا بریم با هم شکوفه‌های بهاری ببافیم. برای شروع 5 تا زنجیره میزنیم و داخل اولین زنجیره یه دونه بست میزنیم و یه حلقه ایجاد میشه. 3 تا زنجیره میبافیم، یه دونه پای بلند، دوباره 3 تا زنجیره و بست میزنیم داخل اون حلقه. سه تا دوباره زنجیره میزنیم، یه دونه پای بلند، 3 زنجیره، بست میزنیم داخل حلقه. این بافت رو تا آخر رج ادامه میدیم. با آخر رد چه رسیدیم، دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، یه دونه پای کوتاه، 2 تا زنجیره، یه دونه پای کوتاه، بست میزنیم و 3 تا زنجیره، دوباره تو اون حلقه ای که داشتیم بست میزنیم. سه تا زنجیره، یه دونه پای کوتاه، 2 تا زنجیره، یه دونه پای کوتاه و یه دونه بست هم اونجا میزنیم، 3 تا زنجیره، بست داخل حلقه. این بافت رو تا آخر انجام میدیم. اینم از شکوفه ما. با یه رنگ دیگه خط میندازیم داخل شکوفمون رو.
شما میتونید این بافت رو برای تزیین لباس بچه هاتون، برای سرکلیدی، چشمو یا هر چیزی که خواستین استفاده کنید. من اینجا برای تزیین لباس و کشمو، سرکلیدی استفاده کردم. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. ببافید، برای دوستاتونم بفرستید. ممنونم از نگاه‌های زیباتون که تا آخر با ما همراه بودید.